ما در دهه لایاب حصار پشت خانه فریدون شمس‌الدین، یکی از گمانبران حمله به کراکو سیتی حال مسکو هستیم و آمدیم که از خانواده و از پدر و مادرش بپرسیم که بعد از حادثه چی گذشت، آیا کسی با اینها در تماس شد یا نه. ولی پدر و مادرش از صحبت با رسانه ها خودداری کردند. تلاش های ما برای راضی کردن آنها برای صحبت بی نتیجه بود. یکی از برادران فریدون شمس‌الدین گفت که آنها نمیخوان صحبت کنند، گپی برای گفتن ندارند و تمامی سوال و جواب را به مقامات ها دادن و ما میتوانیم که سوال هایی که اگر داریم از مقامات ها بپرسیم. ما از خویشاوندان این خانواده، زن عمک فریدون شمس‌الدین که برآمد و با ما صحبت کرد، پرسیدیم که آیا اپای فریدون شمس‌الدین محبوبه زرگر و که گفته میشد فریدون شمس‌الدین زمانی در روسیه قرار داشتن در خانه او ثبت نام شده بود، در کجا هست؟ آیا او به تاجیکستان آمده است یا نه؟ زیرا گفته میشد که بعد از این حادثه و یا که شوهرش او را طلاق کرده باشد و او را مقامات روسیه برای در خانه ثبت نام کردن برادرش یعنی فریدون شمس‌الدین از حدود روسیه اخراج کردند. اما این خانواده میگه که درباره در کجا بودن او معلوماتی نداریم. حتی رئیس جماعت الماسی که دهه لایاب و حدود این جماعت داخل میشد در صحبت بدون میکروفون با ما گفت که حتی مقامات ها از او خواستند درباره در کجا بودن محبوبه زرگر و معلومات پیدا کند. او میگه که از این خانواده، از پدر و مادر فریدون شمس‌الدین پرسیده است که این دختر شما در کجاست؟ اینا گفتند که ما بعد از این حادثه هیچ گونه تماس با او نداریم و درباره سرنوشت او خبر نداریم و نمیدانیم که او در کجا قرار دارد.